سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. قراره این عکس رو تبدیل کنیم به این عکس. خب قبل از اینکه بریم برای آموزش، اگه دوست داشتید این ویدیو رو لایک کنید. اگه در مورد این ویدیو نظر داشتید حتما کامنت بذارید و لطفا کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. خب بریم برای آموزش.
خب این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفا ویدیو رو لایک کنید و اگه نظر داشتید حتما برای من کامنت بذارید و لطفا کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. خداحافظ.